فکر میکنی ترکیب شیر نارگیل با نخود چی میشه؟ مطمئنم تا به حال امتحانش نکردی و از نتیجه شگفت زده میشی. بهتره که دیگه از غذای تکراری دست بکشی و یه بار این روش رو امتحان کنی که مطمئنم شیفتش میشی. توی این آموزش 2 تا دستور فوق‌العاده با نخود داریم که هم یه غذای به‌صرفه و کم هزینه است و هر دو هم خیلی خیلی خوشمزن. قبل شروع میخوام بهتون راز پنبه‌ای شدن نخود رو بگم که فقط توی 40 دقیقه بدون زودپز جوری بپزه که توی دهن آب شه. برای شروع نخودا رو توی یک کاسه میریزیم، آب میریزیم تا روش رو بگیره. بهش نمک فراوون اضافه میکنیم و اجازه میدیم 4 ساعت خیس بخوره. بعد 4 ساعت چند بار با آب بشوریدش تا شوریش کامل از بین بره. حالا توی قابلمه میریزیمش و بهش آب اضافه میکنیم. فقط به اندازه 2 بند انگشت آب روش رو بگیره کافیه، چون قراره خیلی زود پخته شه. درش رو میبندیم و روی حرارت متوسط میذاریم تا 40 دقیقه بپزه. بعد 40 دقیقه همینطور که میبینید نخودا حسابی پختن و پنبه‌ای شدن. کاملا نرمه. حالا بریم باش غذای خیلی خوشمزه و مقویمون رو درست کنیم. اول از همه یه دونه پیاز متوسط رو نگینی خرد میکنیم. توی یه تابه مقداری روغن میریزیم و اجازه میدیم تا داغ شه. پیازا رو داخل تابه میریزیم و 2-3 دقیقه تفت میدیم تا سبک و طلایی شن. توی این حین میریم که گوجه ها رو آماده کنیم. 3 تا گوجه لازم داریم که باید پوستشون رو جدا کنیم. برای راحت جدا شدنشون من اونا رو از انتها یه برش ضربدری میزنم. روش آب جوش میریزم و اجازه میدم 5 الی 10 دقیقه بمونه. پیازامون هم کم کم داره سبک میشه. باید بهش سیر اضافه کنیم. 2 حبه سیر لازم داریم که باید ریز خوردشون کنیم. اگه عطر سیر رو دوست داشته باشید میتونید حتی تا 5 حبه هم بریزید یا اینکه به جای خرد کردن رنده یا له کنید. سیرها رو هم به پیازهای سبک شده اضافه میکنیم. 1-2 دقیقه تفت میدیم تا عطر سیرها هم آزاد شه. و اما زنجبیل که ترکیبش با نارگیل یه طعم فوق‌العاده‌ای میشه و بهتره که تازه باشه. به اندازه 1 سانت از زنجبیل رو رنده و به پیازها اضافه میکنیم. اگه زنجبیل دوست دارید میتونید حتی تا 2 سانتی متر هم بریزید. یکم هم میزنید. حالا یه قاشق چایخوری آویشن، میتونید آویشن رو پودر کنید و یا اگه تازه شو دارید چند شاخه بندازید و در انتهای پخت از قابلمه خارجشون کنید که عطر خیلی بهتری به غذا میده. گوجه هم توی این مدت خیس خوردن و میبینید که میتونید به راحتی پوستشون رو ازشون جدا کنید. گوجه ها رو هم که پوست گرفتیم کمی خرد میکنیم تا توی غذا سریعتر بپزه. برامون خیلی جالبه بنویسید که این ویدیو رو دارید از کدوم شهر یا کشور تماشا میکنید. امیدوارم هر جایی که هستید لباتون خندون، دلتون گرم و تنتون سلامت باشه. بعد هم به پیازها اضافهشون میکنیم. کمی تفتشون میدیم تا نرم شن. اگه هنوز عضو کانالمون نشدی دکمه سابسکرایب رو بزن تا آموزشای بعدیمون رو از دست ندی. حالا توی یه پیاله کوچیک یه قاشق غذاخوری رو به گوجه رو با یه قاشق آب ترکیب میکنیم تا 1 دست بشه. بعد هم به گوجه ها اضافه میکنیم. هم میزنیم تا آب گوجه ها کاملا کشیده شه. حالا میریم سراغ ادویه‌های مخصوص این غذای خیلی خوشمزه و آسون. توی یک کاسه 2 قاشق غذاخوری ادویه کاری میریزیم. 1 قاشق چایخوری نمک که بسته به ذائقتون میتونید کمتر یا بیشترش کنید. نصف قاشق چایخوری زیره آسیاب شده. نصف قاشق چایخوری زنجبیل آسیاب شده. 1/4 قاشق چایخوری زردچوبه. 1/8 قاشق چایخوری فلفل قرمز. هم میزنیم تا 1 دست بشه. اگه به ادویه بهاره یا همون آلسپایس دسترسی دارید هم نصف قاشق چایخوری اضافه کنید که عطرش رو بی‌نظیر میکنه. حالا ادویه ترکیبی فوق‌العاده خوش عطرمون رو به گوجه ها که آبشون کامل کشیده شده اضافه میکنیم. کمی با گوجه ها تفت میدیم تا عطرشون آزاد شه. حالا میریم سراغ اصل طعم این خوراک نخود جامائیکایی خوش عطر طعم. به 1 قوطی 400 میلی لیتری شیر نارگیل احتیاج داریم که باید به غذا اضافه کنیم. اگه شیر نارگیل ندارید پس حتما غذای بعدی که توی این ویدیو آموزشش رو گذاشتیم ببینید که اونم فوق‌العاده مقوی، کم هزینه و آسونه. این غذا یکی از خوراکای محبوب، کم هزینه و مقوی جامائیکایی هست. چند قاشق از شیر نارگیل رو میتونید کنار بذارید تا بعداً برای تزیین غذا ازش استفاده کنید. هم میزنیم تا کاملا 1 دست شه.
شیرنارگیل حاوی چربی‌های سالمه که هم به بهبود کلسترول خون کمک میکنه و هم به غذا بافت خامه‌ای و کرمی میده. شیرنارگیل باعث تقویت سیستم ایمنی بدن، حفظ سلامت پوست و قلب میشه و به هضم غذا هم کمک میکنه. حالا نصف پیمونه هم عصاره سبزیجات یا گوشت اضافه میکنیم که حدوداً میشه 120 میلی لیتر. برای این غذا احتیاج به 900 گرم نخود پخته داریم که حتی میتونید به جاش از 2 قوطی کنسرو نخود استفاده کنید که کارتون رو هم راحت تر کنه. نخودای پخته هم که ریختیم ترکیب میکنیم و دربش رو میذاریم تا بجوش بیاد و حدود 20 الی 25 دقیقه روی حرارت ملایم بجوشه تا غلیظ و خامه شه. هنوز به غلظت مناسب نرسیده. دوباره درش رو میذاریم تا بیشتر بجوشه. این کار باعث میشه نخودها طعم ادویه‌ها و شیرنارگیل رو به خوبی جذب کنه و طعم بی‌نظیری بگیره. باید به این صورت در بیاد و حسابی غلیظ شده باشه. حالا میریم سراغ اسفناج این غذا که از قبل شستیمشون. کمی خردشون میکنیم. زیاد خردش نکنید چون خرد کردن زیاد اسفناج باعث میشه سطح تماسش با هوا و اکسیژن بیشتر شه که باعث اکسید شدن بعضی از ترکیباتش مثل اگزالات که به طور طبیعی توی اسفناج وجود داره شه و طعمش رو تلخ کنه. اسفناجا رو که ریختیم 2-3 دقیقه تفت میدیم تا فقط حالت پژمردگی بگیره و حجمش کاهش پیدا کنه. بیشتر از این زمان اگه بپزید باعث از بین رفتن مواد مغذیش میشه. بعد هم حرارت رو خاموش میکنیم و توی ظرف مورد نظرمون سرو میکنیم. این خوراک نخود انقدر خوشمزه و مقویه که هرچی ازش بگم کم گفتم. خودتون باید یه بار امتحانش کنید تا متوجه شید ترکیب شیرنارگیل و این ادویه ها و نخود چقدر بی‌نظیره و چرا جامائیکایی‌ها انقدر دوستش دارن. وقتی سرو کردیم روش هم با مقداری از شیرنارگیل و پیاز تزیین میکنیم. حتما همراه ما باشید تا آموزش یه خوراک نخود یا همون نخودآب معروف خودمون که خیلی ساده و فوری هم درست میشه رو ببینید که از قدیم توی فصل سرما خیلی پرطرفدار بوده. این خوراک نخود جامائیکایی رو میتونید همراه با نان یا برنج کینوا سرو کنید و از طعم بی‌نظیرش لذت ببرید. حالا بریم سراغ نخودآب خودمون. برای شروع یه پیاز متوسط رو نگینی ریز خرد میکنیم. تو قابلمه مقداری روغن میریزیم و اجازه میدیم تا داغ شه و بعد پیازها رو بهش اضافه میکنیم و چند دقیقه تفت میدیم تا سبک و طلایی شن. نصف قاشق چایخوری زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق چایخوری نمک هم میزنیم. حالا 2 قاشق غذاخوری پودر جو پرک 2 سر بهش اضافه میکنیم. اگه ندارید خودتون میتونید جو پرک و پودر و به غذا اضافه کنید. هم میزنیم تا 1 دست شه. نصف پیمانه هم گردو نیاز داریم که باید ساتوریشون کنیم. نه خیلی ریز بشه که زیر دندون نیاد نه خیلی درشت. در همین حد کافیه. گردوها رو هم به پیازها اضافه میکنیم. کمی تفتشون میدیم. حالا یه پیمانه نخود پخته رو همراه با آبش اضافه میکنیم. اگه آب نخود کم بود کمی بهش اضافه کنید. سبزی‌های معطر این نخودآب مقوی، شوید و جعفریه که من از قبل شستم و میخوام ریز خوردشون کنم. اگه شوید تازه ندارید میتونید از خشک شده هم استفاده کنید. در نهایت باید به اندازه 2 قاشق غذاخوری از ترکیب این سبزیجات داشته باشید. و بعد به غذا اضافه میکنیم. هم میزنیم تا ترکیب شه و دربش رو میذاریم تا نیم ساعت بپزه و مواد به خورده هم برن. بعد نیم ساعت که پخت و جا افتاد به این صورت در بیاد. در آخر بهش آب 1 لیمو ترش هم اضافه میکنیم. توی گذشته و زمان قدیم نخودآبی غذای خیابونی توی فصل سرما بوده که توی گاریهای قدیمی کنار پارک‌های شهر فروخته میشده. قدیمی‌ها معتقدن که نخودآب دوای سرماخوردگیه چون آنتی اکسیدان موجود توی نخودآب باعث تقویت سیستم ایمنی بدن میشه و هم توی طب سنتی طبع گرمی داره که توی زمستون بدن رو گرم نگه میداره. نخود همچنین سرشار از فیبره که به بهبود دستگاه گوارش کمک میکنه و برای سلامت قلبم عالیه. برامون حتما بنویسید که از کدوم خوراک نخود بیشتر خوشتون اومد. اصیل ایرانی یا جامائیکایی. نخودآبی همون خوراک نخود خوشمزه و مقویمون آماده است. این غذا هم خیلی ساده و کم هزینه است و در عین حال خیلی پرخاصیته. پیشنهاد میکنم اگه تا به حال نخوردید حتما امتحانش کنید که بی‌نظیر میشه. نوش جان.